الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. خداوند ماه مبارک رمضان را به ما بخشیده است که در این ماه گردنها از غل و زنجیر شیطان و جهنم آزاد می شود. بنده ها بندگی غیر خدا را رها می کنند. درهای آسمان گشوده می شود و خداوند در این ماه مبارک رمضان روزه رو فرض کرده است. یکی از بهترین عبادات و یکی از عبادات ویژه‌ای که خاص اهل اسلام و اهل دینه. این عبادت خداوند به ما اون رو بخشیده است تا دل و درونمون رو از همه بدی ها پاک کنیم و وارد مرحله دیگری بشیم و اون هم مرحله تزکیه و پاکی و به درجه تقوا برسیم. خداوند این ماه رو به ما بخشیده است و این ماه دارای احکام و ویژگی های خاصی است. قبل از همه تبریک میگم روزه ماه مبارک رمضان رو و حلول ماه مبارک رمضان رو به همه شما بینندگان عزیز. مهمان گرامی برنامه ما جناب شیخ محمد رسول هاشمی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون جناب شیخ محمد رسول هاشمی و از این قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. رمضان بر شما مبارک باشه. بر شما مبارک باشه. خب بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. بعد منم خدمت شما آقای زهراوی عرض ادب و احترام دارم و فرارسیدن این ماه پرفیض و پربرکت به شما و تمام بینندگان عرض ادب و احترام دارم و تبریک میگم. انشاءالله که خداوند به همه توفیق بده که بتونیم از این ماه نهایت استفاده ببریم و با دستی پر این ماه رو به حساب بدرقه بکنیم. بسیار عالی. ما وقت رو هدر نمیدیم، میریم سراغ خود روزه و حکم گرفتن روزه ماه رمضان. بله. خب روزه چنان که از اسمش پیداست یا صوم یعنی خودداری کردن در لغت، یعنی ترک کردن و در اصطلاح انسان خود رو باز بدارد از مفترات از طلوع فجر صادق تا غروب آفتاب. این از تعریف اصطلاحیش. بله این اصطلاحیشه. و حکم روزه که چنان همه مسلمان می‌دونن واجبه و فرض بر هر انسان مسلمان و بالغ و عاقل و مقیم و کسانی که از موانع شرعی پاک باشن. بله. گرچه اونجا در رخصت‌هایی هم وجود داره که بعداً خواهیم گفت که کیا چه کسایی میتونن روزه نگیرن. ولی قبل از اینکه بریم سراغ روزه، جناب فرمودید روزه ماه مبارک رمضان فرضه. آیا روزه های سنت هم داریم؟ بله. کلاً روزه چند نوع هستش. ما میتونیم روزه رو به 4 قسمت تقسیم بکنیم. بله. اولا روزه به حساب فرض داریم و یا روزه واجب و روزه حرام داریم و روزه مکروه و روزه سنت. روزه واجب خودش یا روزه فرض خودش به 3 قسمت تقسیم میشه. این شد کل احکام شرعی رو تقریبا در بر گرفته غیر از مباح. بله. روزه فرض یا واجب خودش بر 3 قسمت تقسیم میشه. روزه‌ای که مشخص یا معین به وقت و ماه مشخصی است که ماه مبارک رمضان باشه و روزه‌ای که به حساب متعلق به علتی باشه مثل کفارات اینها و روزه‌ای که انسان بر خودش فرض بکنه که اون روزه نذر هست. اما روزه حرام روزه گرفتن به حساب زن. پس ابتدا این رو بگیم روزه فرض، روزه رمضان روزه فرضه، روزه‌ای که مال کفارات هست یا کفاره قسم یا کفاره ظهار یا کفاره همبستری با همسر یا کفاره قتل غیر عمد. بله. بله. و نظر که انسان نظر میکنه و نظر هم. بله. کسی که نظر کرد بر خودش واجب کرده ولی در اصل نظر کردن خودش مکروهه. یعنی در به حساب حکم شرع ابتداء مکروهه ولی وقتی نظر کرد واجب میشه. بله. میگم در ابتدا یعنی مکروهه که انسان نظر بکنه ولی اگر نظر کرد واجبه باید حتما ادا بکنه. بله. روزه حرام اینه که مثلا روزه گرفتن سنت، زن بیاد روزه سنت بگیره بدون اجازه شوهر، یا ایام عید فطر و عید قربان روزه گرفتن و ایام تشریق، اینا جزو ایامی است که حرامه، روزه نباید گرفت. روز عید حرامه و روز ایام تشریق هم حرامه و حتی
روزه گرفتن کسی که حائض و نفساست، این هم حرامه و درست نیست که روزه بگیره. روزه مکروه روزه گرفتن مثلا روز جمعه به تنهایی یا روز شنبه به تنهایی یا روزه گرفتن یوم شک که 30 شعبان باشه باز درست نیست، یعنی مکروه هستش. و روزهای سنت که دیگه مشخصه، روزهای سنت مثلا دوشنبه، پنجشنبه، ایام البید، روز عرفه، روز عاشورا، اینها این روزهای سنت هایی سنت که مشخصن. مشخص. در غیر این هم سنت بله، مطلق. سنت های مطلق هم داریم که یه روز روزه بگیره، یه روز افطار بکنه، مثل روزه حضرت داوود علیه السلام. یعنی وقتی که بله. انسان مفتوحه براش مفتوحه. میتونه هر وقتی که بله. دوست داشته باشه روزه روزه بگیره. بله. این از انواع روزه هستش. بله، بسیار جالب. انواع روزه رو گفتیم، حکمش هم گفتیم. برمیگردیم به این که آیا روزه گرفتن دارای ارکان مشخصی است؟ بله، روزه 2 رکن اساسی داره. اولا نیت هست که در هر عبادتی شرطه، و دوم خودداری کردن از مفطرات از طلوع فجر صادق تا غروب آفتاب، یعنی از اون چیزی که باعث. آیا نیت وقت مشخصی داره؟ بله، نیت ماه مبارک رمضان حتما باید قبل از طلوع فجر باشه، یعنی در شب باشه. در شب باشه، چون در حدیث داریم من لم یبیت النیت قبل الفجر فلا صیام له. یعنی از حتماً غروب آفتاب بله تا اذان فجر وقتیه برای نیت کردن. بله. خاص این نیست که باید حتما قبل فجر باشه به لحظات مشخص. یعنی این که انسان انسان از شب باشه. همونی که به حساب بلند میشه برای سحری خودش یک نیتی، چون انسان دیگه نیت داره لم که یبیت نیت باللیل. باللیل. بله. خب اینه که یعنی حتما لازم نیست که به زبان انسان بگه، همون به حساب کلمه یبیت یعنی چی؟ یبیت من لم یبیت یعنی شب رو، یعنی تا شب هنگام نیت نکنه قبل الفجر، یعنی قبل از طلوع فجر صادق. یعنی حتما باید قبل باشه، یعنی از شب که به حساب شروع میشه نیت داشته باشه تا قبل از طلوع فجر صادق. این پس در شب باید نیت کنه. بله. اما روزه سنت اشکال در اون نیست، یعنی میتونی حتی نزدیکای ظهر هم که باشه انسان چیزی نخورده باشه، نخوردی میتونی نیت بکنی که نیت تو فرمودی که باید اصل اینه که در دل باشه. بله. اگه به زبان بگه حکمش چی است؟ اشکالی در اون نیست، ولی یعنی وارد نشده که یعنی حتما به، حالا کسی هست که مثلا دلش راحت تره که به زبانم بگه، اشکالی در اون نیست. گفتنش به زبان اشکال نداره، ولی نگفتنش، ندانستن، نبودن نیت در دل عبادت رو باطل میکنه. بله. یعنی اگه در دل کسی نیت نداشته باشه باطله. هرچند به زبانم بگه. بله. یعنی اگه کسی به زبان گفت حالا ولی در دلش ولی در دل قصد روزه نداشت، بله. روزش باطله. باطل. بسیار جالب. اینم ارکانش. بر چه کسای روزه واجبه؟ بله، روزه بر هر انسان مسلمان بالغ، عاقل و قادر باشه به روزه گرفتن و مقیم باشه و مقیم باشه یعنی مسافر نباشه و عارض از موانع شرعی باشه، یعنی حیض و نفس نباشه. پس بر هر انسان مسلمان عاقل بالغی واجب هست هم عاقل باشه، یعنی دیوانه نباشه، بله. جنون نداشته باشه، بالغ باشه، یعنی به سن بلوغ برسه و بالغ هم باشه، به سن بلوغ رسیده باشه و مسافر هم نباشه. اگه مسافر باشه برش واجب نیست، یعنی میتونه بگیره میتونه نگیره. قدرت و توانایی داشته باشه. آره، سالم هم باشه، مریض هم نباشه که چون مریض هم عذر داره و قدرت و توانایی روزه گرفتن داشته باشه، یا مریضی یا به خاطر پیری و از ناتوانی. بله. و مانع شرعی هم نباشه که حیض و نفاس برای زنان هست. بله. خب اگر کسی روزه گرفت و حالا یک کسی که بالغ نشده روزه بگیره، روزش درسته؟ بله. روزش درسته، ثواب هم داره و برای پدر و مادرش هم ثواب. برای پدر و مادرش هم ثوابش نوشته میشه. هیچ اشکالی در اون نیست. بله. اشکالی نداره ولی واجب نیست. اگه نگرفت گناهی نداره. بله. یه چیزی رو میگن که حالا شاید بیننده‌های عزیزم به این نیاز داشته باشن. یه چیزی میگن به عنوان اینکه بچه‌ها رو تشویق میکنن به اینکه روزه کله گنجشکی بگیرن و اینها چطوری هست؟ خب اینم هر کسی بینی انما الاعمال بالنیات، عادت دادن بچه‌ها. انما الاعمال بالنیات. خب هر کسی به حد و توانایی خودش، لا یکلف الله نفسا الا وسعها. حالا کسی که
هدفش این باشه که تربیت پیدا بکنه و نفسش رو عادت بده بر روزه گرفتن، باز اینم خودش هم برای بچه‌ها خوبه، مشارکت هم حتی ممکنه می‌کنن. یک نوع ثواب داشته باشه، اون دست خداونده. بله. چون به نیت انسان وابسته است. بله. و هم عادت میکنه بچه به روزه گرفتن، همین که مشارکت در این عبادت هست. بله. یعنی داره در این عبادت مشارکت میکنه، خودش احساس لذت میکنه از اینکه داره عبادتی رو حالا احساس مسئولیت هم میکنه در آینده، تا یه جایی داره روزه میگیره. بله. همچنین برای کسی که اگر در سن، یعنی نوعی سفاهت عقلی داشته باشه که یا عقب افتادگی داشته باشه، آیا اونم میتونه همینطور روزهای اینجوری بگیری، تشویقش کنیم یا نه تشویق نمیخواد اصلا؟ اشکالی در اون نیست. یعنی اسلام هرگز حد و حدودی تشخیص یا مشخص نکرده. هر عبادت انسان در یعنی هر صورتی انجام بده در حد و توانای خودش یک اجر و ثوابی انشالله میبره. اشکالی در اون نیست. جالب، خیلی جالبه. و اما ثواب روزه رو بگیم. بله، روزه عبادتی است که یعنی اجر و پاداش اون مشخص نیست، فقط خداوند میدونه. چون در حدیث قدسی ما داریم که کل عمل ابن آدم له الا یعنی کل عمل ابن آدم یضاعف الحسنة بعشر امثال الى 700 ضعف الا الصوم. خداوند میفرماند الا الصوم فانه لی و انا اجزی به یضع شهوته و طعامه و شرابه من اجلی. در حدیث قدسی خداوند میفرمایند که هر عمل بنی آدم اجر و پاداشش مضاعف میشه، هر نیکی هر اجری به 10 برابر تا 700 برابر. یعنی هر عمل صالحی که ما انجام میدیم از 10 برابر از مضاعف شدن خودش تا 10 برابر تا 700 برابر اجر داره. بله. الا الصوم. خداوند میفرماند الا الصوم، مگر روزه. بجز روزه. بله. روزه دیگه کسی نمیدونه که چقدر اجر پاداش داره. فانه لی. خداوند میفرماید زیرا روزه فقط خالص من برای من انجام داده. چون تنها عبادتی است که هیچ کس از اون اطلاع آگاهی نداره. شما نمیدونید که من روزه هستم نیستم، ولی شما میدونید که من مثلا نماز میخونم، من به حج میرم، من زکات میدم، من کارهای دیگری انجام میدم، همه در دید مردمه. درسته. ولی روزه در دید کسی نیست. ممکنه مثلا من به پنهانی در جلوی شما روزه باشم. این که خداوند میفرماید در حدیث قدسی میفرماید که الا الصوم فانه لی، به چه معنی هست؟ یعنی چرا خداوند اجر روزه رو مشخص نکرده؟ به خاطر که روزه یک عبادت پنهانی است. چون عبادت پنهانی و کسی از کنه اون و کیفیت اون اطلاع آگاهی نداره، اجر و پاداشش هم خداوند پنهان کرده. هر کس به نیت خودش. انما الاعمال بالنیات. ببین شما چه نیتی داری؟ آخه همه عبادات هم همین چنین هست. بقیه عبادات هم عبادت نیت داره. درسته، هر نیت کسی داره، به ولی نیت خودش میبره. نیت داره ولی ظاهر است، دیده میشه. مثلا شما الان من جلوی شما هستم، ماه مبارک رمضان، شما به من روزه هستم، میگم روزه هستم، ولی در اصل ممکن روزه نباشم. دارم دروغ میگم، تظاهر میکنم. ولی چون این عبادت حتی اگر خب فرض کنیم این فرمایش شما به هم متین هست حتما، ولی خب فرض کنیم کاملا اخلاص داره لله، چرا تا 700 میبره ولی روزه رو نگفته اگه اخلاص داشته باشه تا 700 میبره؟ چون اینجا خیلی از چیزاست که انسان نفسش رو محروم میکنه. در دنبال فانه یدع شهوته و طعامه و شرابه من اجلی. شهوتش، خوردنیش، آشامیدنی، همه اینها یعنی دست ازش میکشه. به خاطر چی؟ به خاطر رضای خدا. چون اینجا مقصد و هدف فقط خداونده. بله. در پنهانی میام برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما، باز هم در این زمینه صحبت میکنیم. روزه خاص خداونده. با ما بمونید، بعد از میان برنامه برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به بعضی از مفاهیمی که مرتبط به روزه ماه مبارک رمضان هست. از جمله بحث حکم شرعیش رو گفتیم، ثوابش رو گفتیم، کسایی که روزه برشون واجبه و انواع روزه رو صحبت کردیم.
در این حدیث استادیم که فرمود فإنه لی و انا اجزی به، گفت که روزه برای منه و من اجرش رو میدم. بقیه عبادات همه فرمود نهایتش فرمود تا 700 برابر. بله. والله یضاعف لمن یشاء. اما در مورد روزه نفرمود، فرمود که نه این به خاطر منه و من به اون اجر میدم. وقتی خداوند وعده میده به این که این برای منه و من اجر اون رو میدم، آیا مفهوم معنی این عبارت این هست که اجر اون برمیگرده به اندازه کرم و لطف خداوند؟ 100% وقتی که شما میگید که من این کار رو یعنی فقط به خاطر خدا دارم انجام میدم و خداوند میگه که این روزه فقط به خاطر من گرفته، چون من امر کردم که بگیره، این بنده به خاطر من روزه گرفته. من مثالی بزنم اینجا شیخ محمد رسول. یک شخصی، یک صاحبکاری چندین کارگر داره، به همه حقوقاشون رو میده، یکی رو استثنا میگه این یکی خودم چیزش میکنم، خودم پاداش بهش میدم. یعنی این یکی مستثنا از اونهاست، کارش خیلی خوب بوده، کار عالیه، این با اخلاص برای من کار انجام داده، من بهش میدم، یعنی خیلی بیشتر. خب اینجا اشاره هم کردیم قبلا، هم گفتیم که چون این عبادت اولا درش اخلاص است، دوما فقط به خاطر خداوند انجام داده و خداوند که از نیتها اطلاع داره و خداوندم هست که به اندازه کرم و همتش و فضلش هر کسی رو به اندازه نیت خودش خداوند میده. یعنی ببینن نیت ها چطوری هستش. پس اینجاست که خداوند یعنی مشخص نکرده که بگیم 700 برابر، معلوم نیست که چقدر خداوند اجر میده، خیلی زیاد اجر داره که اصلا حد و حساب نداره. کرم الهی بی حد و حسابه. من فکر میکنم این حدیث اساساً مقصود این هست که ببینید وقتی که همه عبادات دیگه میتونه خالص باشه، همه عبادات دیگه میتونه برای خدا فقط باشه، همه عبادات دیگه میتونه سخت‌تر از روزه هم باشه، ولی اندازه این اجر نداره. آره میتونه حتی از جهاد هم بیش، جهاد که دیگه خیلی خستگی، هم مال داره هم جان هم میده، جانش رو میده، شهوت تنها که هیچی، شهوت رو کنار میذاره، مالش رو میده، جانش رو میده، همه چی رو میده. ولی در اینجا وقتی خداوند میفرماد لی، مثل این به کسی بگی این خاص منه، صمیمی مال منه، اقتصاد به من داره، مال منه، یعنی اجرش بسیار بسیار زیاده. وقتی که یکی از چیزهایی که خیلی جالبه میگن که یکی از چیزهایی که پیامبر اکرم علیه السلام بسیار از اون خوشحال بود، لفظی بود که خداوند اون رو مخاطب بهش قرار داده بود که عبدی، و در شاعرم میگه اوج خوشحالی من اونجاست که تو به من میگه پام روی زمین نمیسته، اوج شادی من و خوشحالی من از این که از خوشحالی نمیتونم رو زمین بند بشم، اون جایی که به من میگی عبدی، بنده من. بله. و اینجا هم همچین از روزه داری که برای خدا روزه گرفتی. بسیار جالب. اهمیت روزه رو از کجا میبینید؟ اهمیت روزه ما میتونیم در چند مورد خلاصه بکنیم. اولا اهمیت دینی، اهمیت دنیوی یا اجتماعی، اهمیت صحی و سلامتی و اهمیت مالی ممکنه بگیم. بله. اولا اهمیت دینی که همه ما میدونیم که از نظر دینی روز دارای اجر و پاداش زیادی است، باعث تقویت اراده انسان میشه، عزیمت انسان رو بالا میبره، باعث میشه انسان نفسش رو کنترل بکنه، هوا و هوسش رو مهار بکنه و نفسش رو راهنمایی بکنه، توجیه بکنه به راه درست، راه صحیح و تربیت نفس بر بردباری که انسان صبور باشه، چون هنگامی روزه‌داری تشنگی، گرسنگی و مشکلات پیش میاد، انسان صبر میکنه، تحمل میکنه به خاطر خداوند. و همچنین روزه باعث میشه که انسان عقل سالمی بهش به خداوند بده که از نظر عقلیتی عقل سالم داشته باشه و این از نظر دینی ما میگیریم. و حالا فوایدش هم اگر بعداً اشاره خواهیم کرد. اهمیت دنیوی یا اجتماعیش اگر بگیریم اینه که انسان باز یک نوع تربیت اراده و کنترل هوا و هوس نفس هستش، درک کردن فقرا و مستمندان.
خصوصا در ماه مبارک رمضان. در ماه رمضان انسان اونجاست که حالت فقرا را درک میکنه. ممکنه طول سال انسان داره میخوره میاشمد، خبری از دیگران ممکنه بهش دست نده یا نفهمه. بله. ولی در ماه مبارک رمضان حالت فقیر رو میدونه که واقعا این فقیر داره چی میکشه، کسی که دستتنگ ناتوان چقدر براش مشکله. همچنین شعور مساوات بین همه مسلمانان، چه فقیر، چه تاجر، چه امیر، چه مأمور، همه مثل هم هستن، همه به یک اندازه ماه مبارک رمضان باید روزه بگیرن، هیچ فرقی بین دیگران نیست. پس یک نوع مساوات هست که خداوند بین همه مسلمانان مساوات قرار داده. اما از نظر سلامتی وقتی بگیریم، انسان نفس خودش رو به وسیله روزه گرفتن حفظ میکنه از مبتلا شدن به بیماری‌های خطرناک مثل سرطان. خب این ثابت شده نظر پزشکی که روزه گرفتن برای خیلی از بیماری‌هایی که به حساب سرطانی است یا بیماری‌های خطرناک نفس انسان رو سالم نگه میداره، خوب میکنه. بله. و جسم انسان رو از بسیاری از سمها و سنگها و کیسه‌های چربی مسئول نگه میداره. همچنین مبتلا نشدن به بیماری قند، این روزه بهترین دوا هست برای کسانی که مبتلا هستند به بیماری قند، چون بیماری قند طوری است که بدن وقتی که بنکریاسش به حساب به حالت استراحت در میاد، خب یه خورده میتونه خودش رو کنترل بکنه و اون قند خونی که در خون هست حالا به حالت کنترل در اگر بشه کنترل کردونم در افطار رمضان این روزه ها که بیشترین شیرینی ها، بیشترین نه این دیگه میگم، حالا بعد اشاره خواهم کرد که انسان خودش رو کنترل بکنه، یعنی هنگام افطاری هم خودش رو کنترل بکنه، نه اینکه دیگه هر چی شد دیگه همه چی رو پشت سر هم بریزه. در رمضان بیشترین مصرف و استهلاک مواد غذایی متاسفانه وجود داره، برعکس اون هدف و اون مقصد و غایتی که جناب عالی فرمودید. بله. خب اینجا مسئله‌ای که من بخوام اشاره بکنم و استفاده کردن از شکر در ماه مبارک رمضان، سعی کنید که از شکر کمتر استفاده بکنید، چون شکر واقعا خیلی خطرناکه، مواد قندی خیلی خطرناکه برای بدن. انسان اگر بخواد استفاده بکنه مثلا از خرما رسول الله صلی الله علیه و چرا میفرمایند که وقتی که انسان بخواد افطار بکنه اول رطب باشه، اگر رطب نبود خرما باشه، اگر خرما نبود با آب. بله. چون آب پاک کننده هستش. پس پیامبر صلی الله علیه و نفرمودند که هر نوع شیرینی، هر چیزی تو دستت اومد بخور. حالا وقت آدابش رو میرسیم. بله انشاءالله. بله منظور اینجا که شما فرمودید، من گفتم که این اشاره بکنم که موقع افطاری یعنی این گونه باشه، با چند تا خرما انسان اگر افطاری روزه درست گرفته بشه باید همینی باشه که فرمودید. بله. یکی دیگر از اهمیت‌های صحیش کم کردن وزن هستش. بهترین علاج برای کم کردن وزن هست فرصت است. برای کنترل شهوت روزه بهترین کنترل کننده شهوته که در حدیث هم اومده، خدا یعنی پیامبر اشاره کرده. همچنین علاج بیماری پوستی است. خیلی از بیماری پوستی ممکنه به وسیله روزه علاج بشه. از لخته شدن خون در قلب یا در مغز جلوگیری میکنه روزه، باعث میشه که خون به راحتی جریان پیدا بکنه و لخته نشه. همچنین روزه باعث میشه که درد مفاصل خیلی کم بشه. کسانی که مفصلاشون درد میکنه، استخوان درد دارن، اینها این روزه باعث میشه که این مشکلات برطرف بشه. بله. اما از نظر مالی که دیگه مشخصه در ماه مبارک رمضان، خب از نظر مالی خیلی یعنی کمتر هزینه میشه در ماه مبارک رمضان. انسان اکتفا میکنه به افطاری و سحری و خیلی راحت، یعنی انسانایی که قانع باشن ممکنه دو وعدهش به مثلا 20 درم 30 درم نرسه، ولی در طول مثلا ایام غیر رمضان ممکنه صدها درهم مثلا بخواد خرج بکنه. بله. پس یک نوع کنترل مالی است که انسان میتونه مالش هم یعنی حفظ بکنه. بسیار جالب. اگه بخوایم درباره آداب و سنت‌های رمضان صحبت کنیم. بله. یکی از سنت‌های به حساب خوب
در مبارک رمضان سحری خوردن هستش. اولا بله سحری خوردن امروزه بسیاری از مسلمانان متاسفانه عادت به خوردن سحری ندارن و افطاری که کردن و حالا شامشون که خوردن بعد از افطاری دیگه شب میخوابن و سحری نمیکنن. این خلاف دستور رسول الله صلی الله علیه و آله و رسول الله صلی الله علیه و آله تسحروا فإن فی السحور برکه. میگه سحری بخورید زیرا در سحری خوردن برکت نهفته است. درست. حتی انسان اگر فقط یعنی دلش نخواد چیزی بخوره بلند بشه یه لیوان آبم بخوره خیلی خوبه، چون انسانی که سحری میخوره اولا که فرصت پیدا میکنه که در نماز صبح شرکت بکنه، خودش رو تقویت میکنه. دقت کنید چرا رسول الله صلی الله علیه و آله میگه تسحروا فإن فی السحور برکه. الان علم پزشکی تازه به این دست یافته که وقت سحری خوردن وقتی است که بدن نیاز داره بله و اگر انسان در این وقت بخوره خیلی از مشکلات به حساب تندرستی و سلامتی انسان میتونه مانع بشه از دچار شدن به خیلی بیماری ها. بله خب اینجاست که انسان با نشاط‌تر میشه، راحت میتونه صبح بلند بشه و نماز صبح بخونه و در مورد نماز صبح هم بخونه کسی که نماز صبح بخونه فهو فی ذمة الله، در حفظ و رعایت خداونده. بله. دیگه هیچ مشکلی براش پیش نخواهد اومد و میتونه طول روز به راحتی ادامه بده به روزش با نشاط و با قدرت و توانایی بیشتر. مورد بعد مورد بعد افطاری کردن و افطاری خوردن و عجله کردن در افطار کردن. تأخیر نینداختن وقت افطاری یعنی اینکه انسان دیگه وقتی به میگه تحریم عجله کردن شاید فکر کنه کسی فکر کنه یعنی هنوز آفتاب نه تون خوردن. بله نه، مقصود این نیست، مقصود اینه که از آن که گفته شد دیگه تأخیر بله نکنه. تأخیر نندازه. بعضیا ممکنه به تأخیر میذارن که آفتاب یعنی هوا تاریک میشه بعد سحری رو تأخیر بندازی بله. لحظاتی قبل از لحظات آخر بله. یا دقایقی یا مثلا تعجلوا آره بله تأخیر بشه بله. سحر تأخر. ولی افطار تأخیر نشه. بله از آن که گفته شد فوراً افطار کنن. بله. دیگر از سنت های و مستحبات روزه اینه که انسان دعا کردن هنگام افطاری. بله هنگام افطار انسان دعا بکنه، چون در حدیث ما داریم که دعای شخص روزه‌دار مستجابه، خصوصا هنگام افطار کردن. و دعایی که از رسول الله وارد شده که پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که ذهب الظمأ وابتلت العروق و ثبت الاجر ان شاء الله. بله. این دعا رو بکنه و هر دعای دیگری، و هر دعای دیگری برای سلامتی خودش، سلامتی خانواده‌اش، برای قبولی رزق و عبادت روزی، و رزق و برای روزی، هدایت، هر برای بله. صلاحت فرزندان. بله اینها جزو مستحبات و سنت های بسیار روزه است. از دیگر سنت ها اینه که انسان با رطب افطار بکنه. بله اگر نبود با خرما، اگر نبود با آب. و از سنت های باز روزه اینه که انسان هنگام افطاری کم افطار بکنه، یعنی کم بخوره، یعنی زیاده روی نکنه در خوردن و به اندازه بخوره، که چون به یک بار ریختن در معده وقتی که طول روز مثلا 12 13 یا 14 ساعت از خوردن آشامیدن دست میکشه، به یک باره بخواد همه چی رو هم بریزه، این ممکنه با دچار مشکلات گوارشی بشه و بیماری های سراغش بیاد. بله. پس سعی بکنه که به اندازه بخوره و چنان که رسول الله فرمودن اکتفا بکنه به رطب یا خرما یا آب و بعد بره نماز بعد بخونه. نماز و بعد یکم فاصله بیفته، بعد بیاد و کامل کنه افطاریش. بله. بسیار متشکرم. میان برنامه رو ببینیم برگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید بعد از میان برنامه و ادامه صحبتامون در باب آداب روزه. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در دو بخش از صحبتمون در مورد بخشی از اموری که مرتبط به روزه ماه مبارک رمضان هست. در بحث آداب و سنت های روزه بودیم. فرمودید که یکی این که تأخیر انداختن سحری و خوردن سحری سنت،
دوما تعجیل کردن افطار هست، یعنی اینکه این رو تأخیر نندازیم. همین که اذان شد و وقت غروب آفتاب صورت گرفت فوراً افطار کنیم و اون رو نندازیم وقت دیگری، یا فکر نکنیم که اینکه عبادت اجرش بیشتر اگه تأخیر بندازیم. و سومین رو فرمودید دعا کردن در وقت افطار هست و در بقیه اوقات دیگه. بحث این که آیا کسانی، اگه کسی به نیت عبادت فکر کنه اجرش بیشتره اگه مثلا تا نصف شب روزه بمونه؟ نه، این اشتباه است، چون در قرآن کریم می‌فرماند که انسان باید حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتموا الصیام الی الليل. الی اللیل. یعنی مجردی که شب شد، یعنی آفتاب غروب کرد، قرص کامل آفتاب غروب کرد پنهان شد و حاصل شد غروب، بعد انسان افطار بکنه. اینی که انسان چون عبادت تو سوال من اینه آیا واجبه که حتما افطار کنه، یا اگر تا نه واجبه که افطار بکنه، از شب ادامه بده گناه کرده؟ واجبه، گناه کرده، چون خلاف دستور عمل کرده. ما در دین ما نداریم که یکی از چیزهایی که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که خلاف روزه ما و روزه اهل کتاب اینه که اونها تا دیر وقت صبر میکنن. اونها مواصله صوم داشتن، این روزه ها رو به هم وصل میکردن و تا دیر شب یا دیر وقت روزه میگرفتن و نمیخوردن. پس باید انسان به مجرد که آفتاب غروب کرد روزه را افطار بکنه و روزشو بخوره. فقط سوال من اینجا بود، چون در بحث سنت ها آوردیم این که تعجیل افطار سنته، واجب نیست. بله. و تأخیرش مکروه یا حرامه؟ فرمودید که حرامه. یعنی اگر به قصد این باشه که، یعنی اگر کسی مشکلی براش داشت یا وقت نکرد، این اشکالی در اون نیست، ولی این که به عمدن این کار بکنه این گناهه، درست نیست. بله. اقوال مختلفی البته وجود داره. بله. بحث دعا کردن در طول روز یا در وقت افطار رو فرمودید. در طول روز آیا حدیثی اومده که در تو وقتی که انسان روزه داره، در حال روزه هست، دعا کنه دعاش مستجاب میشه؟ بله، ما داریم که ثلاثه لا ترد دعوتهم. یکی از جمله اینها الصائم حتی یفطر. شخص روزدار تا موقعی که افطار بکنه، یعنی از وقتی که روزه گرفته، از وقت به حساب طلوع فجر صادق تا غروب آفتاب، تا غروب وقت داره. بله، وقت داره. یعنی طول روز شخص صائم یا روزدار میتونه دعا بکنه، هر دعایی بکنه اجابت میشه. بله، بسیار جالب. در وقت سحر چی؟ فرقی نداره دیگه. وقت سحر منظور روایتی اومده که دعا مستجابه. در وقت سحر کلا و بالاسحار هم یستغفرون. بله. بلکه یکی از اوقات بسیار مبارک است. این ثلث اخیر شب هست که خداوند فرمود در ثلث اخیر شب خداوند به آسمان دنیا میاد و میفرماید که هل من مجیب فاستجیب له، هل من داع فاستجیب له. و کسی که دعوتگر دعا کننده ای هست که اون رو اجابت کنم. یا درخواست کننده ای هست که خواستهش رو بهش بدم، عطا بهش بدم. پس وقت سحر هم وقت بسیار مهمیه. در کل اگه بخوایم حرف بزنیم، در این باب صحبت بکنیم، کل رمضان لحظه اون وقت اجابت دعا هست، ولی این اوقات مبارک تری هست و اهمیت بیشتری داره. از دیگر آداب رمضان بفرمایید. از آداب دیگر رمضان ما گفتیم که یکی دیگر از آداب اینه که انسان آیا قرائت قرآن و ذکر و تسبیحات اینا هم جزوه؟ بله، از آداب رمضان قرائت قرآن هست که انسان، چون ماه مبارک رمضان ماه قرآن هست، ماه نزول قرآن هست، پس قرائت قرآن در ماه مبارک رمضان و دعا کردن در ماه مبارک رمضان، ذکر کردن، یعنی حالا هر ذکری باشه فرقی نمیکنه، هر عبادتی باشه در ماه مبارک رمضان خودش به حساب مستحبات و مرغوب فی هست و همیشه مرغوب فیه، ولی در رمضان زیادتر هستش. بله. یعنی کثرت قرائت، اگه قبلا مثلا یک جز میخوندیم حالا بشه 2 جز. اگه 2 جز میخوندیم بکنیم 3 جز. اگه قبلا 100 بار میگفتیم استغفر الله را بگیم 200 300 بار.
و صلوات فرستادن بر رسول الله علیه السلام. السلام. آیا نمیدونم جزو واجبات، جزو سنت هاست، جزو هر چی هست، مستحبات یا آدابه، اذیت نکردن دیگران، کف الاذی، که همیشه واجب این کار، ولی در رمضان چگونه است؟ چون خیلی هستن که فکر میکنه مثلا روزه است اما غیبت میکنه، دروغ میگه، به دیگری بد و بیرا میکنه، فحاشی میکنه. در رمضان اوجبتر میشه، یعنی واجبتره که دست از این کارا بکشه. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه و شرابه. کسی که دست از به حساب گفتار زور و حرف زور دست نکشه، خداوند نیازی نداره که این شخص از خوردن آشامیدن دست بکشه. بله. در حدیثی دیگری داریم که رب صائم لیس له من صیام الا الجوع والعطش. بسیار از روزداران هستن که نتیجه روزه گرفتنشون فقط جز گرسنگی و تشنگی چیزی دیگری نیست، به خاطر اینکه دائم غیبت دیگران میکنن، تهمت دیگران میزنن، کارهای خلاف شرع انجام میدن. خوبه که انسان، علما میگن که انسان قلبش و جوارحش بله. روزه دار باشه قبل از به حساب دهانش. انسان درسته که از خوردن آشامیدن دست میکشه، این به حساب چیز حسیه، ولی سعی بکنه اون چیزهای معنوی دست بکشه، جوارحش رو از کارهای بد دست بکشه. بله. چشمش رو از حرام باز بداره، زبانش رو از گفتار بد حفظ بکنه. اینها روزه واقعی است. چون انسانی که فقط از خوردن آشامیدن دست نکشه، چون هدف اصلی جزء همینه، هدف همینه که انسان برسه به تقوا. تقوا یعنی دوری کردن از گناهان، اون منکراتی که خداوند نهی کرده. بله. بسیار جالب. صدقه چطور در رمضان؟ بله، صدقه دادن در ماه مبارک رمضان اجر و پاداش زیادی داره. ما قبلا هم اشاره کردیم، گفتیم عبادت در رمضان مضاعف میشه. بله. چنان که عبادت مضاعف میشه، گناه هم مضاعف میشه. از جمله عبادات صدقه دادن هست که خداوند در ماه مبارک رمضان هر کسی که صدقه بده، تصدق بکنه بر دیگران، خب اجر و پاداشش زیادتر میشه. درست. و حالا این از جمله همون است که 700 ضعف الی ماشاء الله. والله یضاعف لمن یشاء والله واسع علیم. خداوند برای هر کسی که بخواد بیشتر هم از 700 برابر میده و خداوند واقعا علمش واسع است و هر کسی به اندازه نیت خودش خداوند بهش اجر و پاداش میده. بله. آیا از جمله آداب رمضان هست تراویح خوندن؟ بله، از سنت های و مستحبات رمضان نماز تراویح هستش که انسان نماز تراویح رو بخونه. حالا بعضی جا 11 رکعت میخونن، بعضی جا 23 رکعت میخونن، این درش اشکالی نیست، هر کس به اندازه توان و قدرت. ولی جزو مستحبات رمضان هست. بله. بله. بعضیا میگن که این بدعت است. صحبت جناب عالی در این باب چیه؟ نه، هرگز بدعت نیست، چون رسول الله صلی الله علیه و آله انجام دادند و 3 روز یا 3 شب انجام دادند و دیدن که مردم استقبال زیادی کردن. رسول الله فرمودن که دیگه روز 4 یا شب 4 نیومدن و اصحاب سوال کردن، گفتن که حتی من نکرد، خودش بله من نکرد، خودش نیومد و گفت که خشیت ان یفرض علیکم، من ترسیدم که دیگه نماز فرض بشه بر شما، فرض بشه دیگه نتونید. پس اینجاست که هرگز بر سنت بودنش موند، فقط بله. پیامبر خشیت و ترس از واجب شدنش. بله. سنت بوده، ولی حالا اصحاب میخوندن. فقط حضرت عمر در زمان حضرت عمر یعنی اون جماعتش رو برپا کرد، ولی در سنت بودنش که جماعت رو احیا کرد. بله. سنت پیامبر رو دوباره زنده کرد. احادیثی که در بحث قیام رمضان اومده، آیا مقصود تراویحه؟ من قام رمضانه؟ بله 100%. من قام رمضان شامل تراویح و غیر تراویح هم غیر تراویح میشه، یعنی شب زنده‌داری رو در هر عبادتی باشه. بله. به حساب بسیار جالب. نمیخوام زیاد در باب قیام و اینا صحبت کنیم، فقط میخواستم به جزو آداب و سنت ها این رو بیاریم یا نه. از جمله سنت های دیگه نمیدونم جزو سنت بذاریم یا جزو چی بذاریم، اینکه افطاری دادن به دیگران.
بله جزء مستحبات، جزء یعنی چیزهای توصیه شده. خیلی خوب که توصیه شده. من فطر صائما فله اجره. مثل اجری بله. لا ینقص من اجر الصائم شیء. یعنی هر کسی که یک روزه‌داری رو افطاری بده به اندازه اون شخص روزه‌دار اجر و پاداش میبره، بدون اینکه از اجر و پاداش اون شخص روزه‌دار هیچ کم بشه. درست. یعنی منی که مثلا حالا توانمند هستم، ثروتمند هستم، توانایی این دارم که افراد مستمند رو افطاری بدم. ماشاءالله در امارات یک سنت بسیار خوبی است که مشاهده کردیم که در ماه مبارک رمضان به مجردی که رمضان قبل از رمضان وارد بشه، تمام خیابون‌ها، کوچه‌ها همه خیمه رمضانی زده میشه برای افطار دادن به روزه‌داران. بله. خب هر کسی ممکنه صدها نفر، یعنی هزاران نفر رو افطاری میده. بله بله. خب چقدر اجر و پاداش میبره؟ چقدر اجر و پاداش به نصیبش میشه؟ و اینا از سنت‌های مرغوب فی است که انسان باید در جایی که واقعا فقیر و مستمند هستن این کارا رو انجام بده. بسیار جالب. ما تقریبا پرداختیم به خیلی از مواردی که وجود داره و اونی که مرتبط به سنت ها و آداب هست رو تقریبا گفتیم. ما 2 دقیقه به پایان برنامه داریم یا کمتر از 2 دقیقه به پایان برنامه داریم. اگه صحبت پایانی رو میفرمایید. در مورد فواید روزه اگر بگیم، فایده‌های روزه چیه؟ مثلا روزه اولا سپری است در برابر آتش جهنم، چون پیامبر صلی الله علیه و آله الصوم جنه. بله. روزه سپری است در برابر آتش جهنم. دوما روزه سبب کفاره گناهان میشه. جالب. یعنی وقتی که انسان گناهان صغیره یک سال گذشته آمرزیده میشه و همچنین سبب شفاعت خواهی طرف میشه. یعنی روزه در فردای قیامت شفاعت میکنه صاحبش رو. جالب. همچنین سبب استجابت دعا میشه روزه. از فواید روزه که الصائم حتی یفطر لا ثلاثه لا ترد دعوتهم. پس این اشاره خوبی بود که در پایان برای فواید و فایده روزه کسانی که واقعا مشتاق این امر هستن اینقدر اجر و پاداش بسیار متشکرم از حضورتون جناب شیخ محمد رسول هاشمی. از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. خداوند رو می‌خوانم که طاعت و عبادت همه ما رو بپذیرد، دعاهامون رو مستجاب کند و از جمله اونایی قرار بدهد که تقرب بیشتری رو به درگاه خودش پیدا بکنیم و از تمام فواید و ثمرات و خیر و برکت این ماه بهره مند بشیم. تا برنامه دیگر و هفته دیگر همه شما رو خدای بزرگ می‌سپارم. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.